بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. در این جلسه تصویرهای نمونه از نسخه های خطی کتاب سلیم رو به نمایش میذاریم تا هم ارزش کار اون کسانی که نسخه رو با دست خودشون و با دستخط خودشون استنساخ کردند مشخص بشه و هم ارزش کار کسانی که در طول تاریخ برای ما این نسخه ها رو حفظ کردند، یعنی در طول 1400 سال. 18 تا تصویر هست از 18 صفحه از نسخه های مختلف که ما هم صفحه رو به صورت کامل و هم به صورت نصفه به نمایش میذاریم. زمانه بر سر جنگ است یا علی مددی، مدد ز غیر تو ننگ است یا علی مددی. گشاد کار دو عالم به یک اشاره توست، به کار ما چه درنگ است یا علی مددی. امیر المؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. شبی در محفلی ذکر علی بود، شنیدم عارفی فرزانه فرمود. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. امیر المؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. علی سر حلقه اهل یقین است، مسیح و هادی دین مبین است. به محشر ذاتش قهر الهی، ولای او بده حسن حسین است، ولای او بده حسن حسین است. مولا علی جان، مولا علی جان. امیر المؤمنین یا شاه مردان، یا شاه مردان، یا شاه مردان، دل ناشاد ما را شاد و گردان. مولا علی جان، مولا علی جان. اگر دست علی دست خدا نیست، چرا دست دگر مشکل گشا نیست؟ اگر دست علی دست خدا نیست، چرا دست دگر مشکل گشا نیست؟ چرا دست دگر مشکل گشا نیست؟
شاه مردان یا شاه مردان دل ناشاد ما را شاد و گردان مولا علی جان مولا علی جان هر آن کس عاشق کوی علی شد دلش آینه روی علی شد به محشر دیده هر کس به سویی مرا چشمان و دل سوی علی شد مرا چشمان و دل سوی علی شد مولا علی جان مولا علی جان امیر المؤمنین یا شاه مردان یا شاه مردان یا شاه مردان دل ناشاد ما را شاد و گردان مولا علی جان مولا علی جان پسر دارم ز مولا سایه عشق علی آن مقتدا و مایه عشق به عشق شیر حق داده به ما شیر به دامان محبت مادر عشق به دامان محبت مادر عشق مولا علی جان مولا علی جان امیر المؤمنین یا شاه مردان یا شاه مردان یا شاه مردان دل ناشاد ما را شاد و گردان مولا علی جان مولا علی جان امیر المؤمنین یا شاه مردان یا شاه مردان یا شاه مردان دل ناشاد ما را شاد و گردان مولا علی جان مولا علی جان امیر المؤمنین یا شاه مردان یا شاه مردان یا شاه مردان دل ناشاد ما را شاد و گردان مولا اگر دوزخ به زیر پوست داری نسوزی گر علی را دوست داری وگر مهر علی در سینه ات نیست بسوزی گر هزاران پوست داری بسوزی گر هزاران پوست داری مولا علی جان مولا علی جان امیر المؤمنین یا شاه مردان یا شاه مردان یا شاه مردان. خب تصویرها تموم شد. شما عزیزان دعا برای فرج، همیاری با علامه اللهیاری، همیاری مالی و تبلیغی و لعن دشمنان اهل بیت علیهم السلام، غاصبین حق امیرالمؤمنین علیه السلام و نیز حق ولایت و خلافت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف در عصر
حاضر رو فراموش نکنین، ورد زبانتون باشه. اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال می‌سپارم. خداوند